به نام خالق هستی، بهترین سال زندگی تو بررسی. سیستم بررسی در واقع مثل کنترل قطب‌نما در زمانی است که می‌خواهید مقایسه کنید الان در چه نقطه‌ای قرار دارید و باید در چه نقطه‌ای قرار می‌گرفتید. برنامه‌ای برای آنچه می‌خواستید انجام دهید. طراحی کرده اید، آن را انجام داده اید. حالا وقتش است که نگاهی به قبل‌تر بیندازید و بسنجید چگونه انجامش داده اید. مشکل خیلی از ما انسان‌ها این است که کار می‌کنیم، ولی هیچ وقت متوقفش نمی‌کنیم تا ارزیابیمان را از شیوه انجام کار هم ثبت کنیم. این کار درست مثل گلف بازی است که می‌خواهد در یک زمین کوچک تمرینی به توپ‌ها برای ساعت‌های طولانی ضربه بزند و این تکرار و رفتار کهنه فقط باعث می شود که بازیش روز به روز بدتر و بدتر شود. بعضی وقتها احتیاج دارید رفتارهایتان را بررسی کنید. این گونه می توانید راه و روش‌های بد زندگیتان را بشناسید و خیلی زود مسیر رفتاریتان را درست کنید. یادم می آید در دوران دبیرستان پیش خدمت یک رستوران بودم. قبل از اینکه بگذارند بروم خانه باید تمام رسیدها، قبض کارت‌های اعتباری و همینطور پول‌های نقد را به آنها تحویل می‌دادم، چون همه چیز باید با هم جمع می‌شد وگرنه همه به دردسر می‌افتادیم. شما هم باید اینجوری نظم و انضباط را در زندگیتان توسعه دهید و جاری کنید. اولین بررسی باید در پایان روز اول باشد. این کار بیشتر از 1 دقیقه وقتتان را نخواهد گرفت. فقط باید رفتارهای مرتبطتان را که در راستای برنامه ریزی اصلیتان است کنترل کنید. بعد از آن باید در پایان هر هفته این کار را بکنید. در این مرحله است که باید نتیجه بررسی های روزانه تان را جمع بزنید و ببینید آیا طبق برنامه تان جلو رفته اید یا اینکه از آن عقب‌تر هستید. در پایان هفته هم توصیه می کنم بیشتر و عمیق‌تر خودتان را بررسی کنید. برای اینکه نسبت به این برنامه بررسی هفتگی احساس مسئولیت کنید، یک روش خیلی ساده وجود دارد به نام شریک شما در میزان عملکردتان. هر جمعه ساعت 11 صبح باید با شادمانی کامل 30 دقیقه از وقتتان را برای این کار بگذارید تا در آن پیروزی هایتان بین 1 تا 3 عدد از دستاوردهای مهم هفته، شکست هایتان بین 1 تا 3 عدد از تعهدهایی که به آن عمل نکرده اید، رفع و رجوعهایتان برای اینکه مطمئن شوید در هفته آینده شاهد شکست هایتان نخواهید بود. رخداد عظیمتان بهترین تجربه‌ای که در هفته به دست آورده اید و تقاضا کردن در صورت نیاز به بازخورد و تمامی موارد جانبی دیگر را بررسی کنید. همه ما انسان‌های پرمشغله‌ای هستیم، ولی بر حسب نیازمان باید برای این کار وقت بگذاریم. در واقع با این کار در طول هفته به خودم بیشتر فشار می‌آورم، چون می‌دانم در آخر هفته باید به قولم عمل کنم و گزارشم را کامل کنم. آماده سازی این گزارش در واقع کمکم خواهد کرد به موقع توقف کنم و از خودم واکنش نشان دهم و داشته های مناسبی را از پیروزی ها و حتی شکست هایم جمع کنم تا از این موضوع اطمینان پیدا کنم که ناخودآگاه آنها را باز تکرار نکنم. این طرز رفتار به بهترین شکل ما را وارد آخرین مرحله از برنامه من می کند که به آن می گوییم پروسه بهبود. ریتم کارهای روزانه تان باید همراستا با اهدافتان باشد تا به واسطه آن بتوانید رویاهایتان را به دستاوردهای زندگیتان تبدیل کنید. دارن هاردی.
یک جدول هست که من عکس این رو یعنی لینک PDF رو در قسمت کامنت ها براتون میذارم. شما میتونید طبق همین جدول امتیاز بدین به خودتون و خودتون رو بسنجید. بهبود این گامی از برنامه است که در آن می توانید از رقیبانتان جلو بزنید. یک آگاهی و هوشیاری ثابت و یک تعهد بی‌پایان به رشد و بهبود مداوم همان چیزی است که پرتابتان می کند به جلو. از این به بعد است که می توانید به چیزی که قبلا فکر می کرده اید دست نیافتنی است دست پیدا کنید. برای رسیدن به چیزی که در گذشته مطمئن بودید دست نیافتنی است، باید شروع کنید به رشد و بهبود جنبه‌های مختلف خود تا سطح کیفی قبلیتان را پشت سر بگذارید. تعهدتان به یک پیشرفت و بهبود مداوم است که می‌تواند باعث نزدیک و نزدیکتر شدنتان به آن نقطه شود. تحقیقات علمی ثابت کرده است که چیزی به اسم نبوغ مادرزادی وجود ندارد و در ضمن چیزی به عنوان استعداد فطری هم در کسی نهفته نیست. میدانم شاید فکر کنید این طرز فکر کمی ظالمانه است و با خودتان بگویید انسان‌هایی مثل انشتین، مورتزارت، داوینچی، تایگر وودز، بیل گیتس، گروه بیلز، استیو جابز و خیلی های دیگر در این دنیا بودند. ولی با مطالعه زندگی هر کدام از این شخصیت ها در کتاب هایی مثل نابغه هایی در میان ما نوشته دیوید شنگ واقعیتی متفاوت را در ذاتشان پیدا می کنید. در تمام این موارد هر کدامشان و خیلی از انسانهای دیگر که جامعه روی پیشانیشان مهر با استعداد زده است، چیزی را که در وجودشان به عنوان استعداد تلقی می شود با پشتکار، سخت کوشی، تسلیم نشدن مقابل مشکلات و تکرار بهبود و پیشرفت‌هایشان به دست آورده‌اند. آنها با سختی‌های خیلی زیاد خودشان را بهبود دادند، مهارت‌هایشان را بیشتر کردند و کارایی و عملکردشان را توسعه دادند. ملکوم گلدن در کتابش به نام تافته‌های جدا بافته توضیح داده است که تسلط چیزی است که به واسطه پرورش دادن خود به صورت آگاهانه در 10,000 ساعت همراه با تمرین، تمرکز و دقت بالا به دست می آید. تنها چیزی که باعث جدایی انسان‌های عادی از موفق می شود، تخصیص دادن زمان مناسب برای بهبود و پیشرفت است. فوق‌العاده ترین خبر بین تمام حرفایی که برایتان گفتم این است که به اوج رسیدن به خاطر DNA شما نیست. چیزی به نام استعداد فطری یا نبوغ وجود ندارد و این یعنی همه می توانند به نبوغ پنهان در وجودشان برسند و به جنبه‌های مرموز زندگیشان بپردازند. این هدف فقط و فقط با تعهد به یک پروسه بهبود آگاهانه و هدفمند به وجود می آید. الان که تا اینجا اومدی، اگه که دوست داشتی منو لایک کن، اگه خوشت اومد سابسکرایب کن و اگه دوست داشتی که دوستان تو هم از این کانال بهره مند بشن، این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذار. روزهای خیلی خوبی رو برای ایرانی ها میبینم. برای مردم کل دنیا دعا میکنم که این روزهای سخت بگذره و روزهایی پر از شادی و خوشحالی ببینن. به عنوان مثال فردریش نیچه در یکی از کتاب‌های خیلی قدیمیش که در سال 1878 نوشته است توضیح می‌دهد که عظمت و اوج موقعی به وجود می‌آید که در روند کارتان غرق شوید و انسان‌های موفق شرکت کنندگان خستگی ناپذیر آن روند هستند. و در این کتاب مثل یک تجسم ذهنی دقیق نیچه به دست نوشته های بتوون اشاره می کند که آهنگسازی آرام و سخت کوش بوده که همیشه با تست های
پرمشقت و سرهم کردن تمام ملودی ها تلاش خیلی زیادی برای رسیدن به فرمول نهاییش به خرج میداد. بتهوون بعضی وقتها بیش از 60 یا 70 پیشنویسش را تغییر میداد و بازسازی میکرد تا بالاخره به آن ملودی نهایی برسد که در نظر داشت. حتی یک بار به یکی از دوستانش گفت تغییرات زیادی را در آهنگم دادم ولی باز هم از نظرم مردود بود و آنقدر تلاش کردم و تکرار کردم تا بالاخره نسبت به کارم احساس رضایت داشتم. حتی با وجود تمام مدارک و شواهدی که دانشمندان تا امروز برای اثبات وجود نداشتن استعداد مادرزادی ارائه کرده اند، ولی این باور در زندگی ما وجود دارد و خواهد داشت. چرا؟ چون جامعه ما بر این باور و داستان تکیه کرده و عقیده مردم است. باور به وجود استعداد یا محدودیت‌های ذاتی در مورد روح و روان کاملاً صادق است، به این دلیل که همه ما نمی‌توانیم موسیقیدان بزرگ، رهبری قدرتمند، ورزشکاری موفق، همسری دلسوز، فروشنده‌ای کاربلد یا حتی پدر و مادری موفق باشیم. اگر به تواناییمان مثل یک استعداد ذاتی نگاه کنیم، دنیای قابل کنترل تر و خیلی راحت تر برای خود خواهیم ساخت. این طرز فکر انسانی را که زیر بار سنگین توقعات است میتواند هرچند کم تسکین دهد و حتی انسانهایی را که دائم در حال مقایسه شدن هستند آرام میکند. اگر مایکل فیلیپس، راجر فیدر، ریچارد برانسون، استیو جابز و هزاران هزار آدم موفق دیگر در دنیا وجود داشته باشند و ما موفقیتشان را به خاطر استعداد ذاتیشان بدانیم، احساس یک انسان معمولی بدشانس به ما دست خواهد داد که به انسانهای موفق نسلش حسادت می کند و باعث ناامیدی خودش هم شده است. ولی از طرف دیگر اگر هر یک از ما باور داشته باشیم که واقعاً این توانایی را داریم که بتوانیم از پس کارمان برآییم و به موفقیت برسیم، می توانیم با این طرز فکر بار سنگین توقعات و ناامیدی احتمالی را کم کنیم و بر آن پیروز شویم. دوستای عزیزم، اینجا میخوام یه چیز رو اعتراف کنم. این کتاب دقیقاً درست میگه. زمانی که من مهاجرت کردم به ترکیه تقریباً 7 سال پیش، به همراه همسر و 2 فرزندم به اینجا اومدیم. ولی وقتی که همسر من اینجا رو انتخاب نکرد برای زندگی و به ایران برگشت، من خودم رو خیلی تنها حس کردم و توی یک کشور غریب اولش فکر میکردم که به آخر خط رسیدم، اما اینطور نبود. اومدم از خاکستر خودم یه ققنوسی ساختم که الان وقتی اون گذشته خودم رو میبینم احساس غرور بهم دست میده که چه خوبه که ایستادم و چه خوبه که در برابر همه مشکلات ایستادگی کردم و به این نقطه‌ای که الان هستم رسیدم. به شما توصیه میکنم که این کتاب، نه تنها این کتاب هایی که در این کانال هستش رو حتما بخونید و بعد از خوندن اون چیزایی که توی اون کتابو گفته رو حتما به کار ببندید. میتونه زندگی شما رو از 0 به 100 برسونه. من اینو بهتون قول میدم. حالا اگر میخواهید به قابلیت درونی و عظمتتان برسید و سطح کیفی زندگیتان را بالا ببرید، باید بدانید ایده تمرین‌های آگاهانه و بهبود آگاهانه در این برنامه کاملا جدی است و احساس مسئولیت شما و ثابت قدم بودنتان را می‌طلبد. همانطور که قبلا در کتاب نبوغ در همه ما توضیح داده شده، بازی کردن بیش از حد شطرنج، فوتبال، گلف،
یا در مورد شما تماس‌های کاری زیاد، سخنرانی‌های زیاد در جلسات عمومی، تمرین خیلی زیاد یا مذاکره برای قراردادها به تنهایی کافی نیست. تمایل داشتن به بهبود به تنهایی جواب نمی‌دهد. یاد گرفتن یک درس فوق‌العاده از استادی ماهر به تنهایی کافی نیست. بهبود و توسعه آگاهانه طرز فکری می‌خواهد که هیچ وقت به سطح کیفی، ویژگی و استعدادش قانع نباشد و همیشه برای پیشرفت آن تلاش کند. این کار تحلیل دائمی خود را می‌خواهد. لازم است بتوانید اگر هر روز ناامید شدید و شکست خوردید، دوباره روی پای خود بایستید و سعی و تلاشتان را ادامه دهید و همیشه با تکرار و تکرار برای رسیدن به هدفتان تلاش کنید. در ضمن در این راه زمان خیلی زیادی می‌خواهید که روزانه با زحمت زیاد تلاش کنید و برای بهتر شدن تعهد داشته باشید. در برنامه بلند مدت خود نتیجه‌ای که خواهید دید حس بالایی از رضایت در وجودتان است. ولی در برنامه کوتاه مدت روز به روز یا ماه به ماه چیز چندان جذاب و جالبی را شاید نبینید و چیزهای زیادی را هم باید فدا کنید. آندره اریکسون در یکی از کتاب‌هایش نوشته یک فرق کاملا واضح است بین بازیکنان خوشگذرانی که تمایل زیادی به خوشگذرانی و لذت بردن از اوقات فراغتشان دارند با بازیکنان موفقی که مثل سیریش به روند کارشان میچسبند تا به شرایطی بهتر برسند. شما را برای زندگی بهتر و عالی‌تر به چالش می‌طلبم. معتقدم زندگی برتر یک لذت بی‌پایان است که در خود احترام، تحسین و حس پیروزی و رسیدن به همه چیزهایی را دارد که زمانی دور از دسترس تصور میشد. برتری ملزممان می‌کند تا زندگی همراه با نجابت، افتخار و کمال را برای خودمان انتخاب کنیم. این ویژگی می‌طلبد که به تعهدها و قول‌هایمان عمل کنیم و همیشه کار درست را بکنیم، حتی اگر بقیه نسبت به آن بیمیل بودند یا خطاکار قلمدادمان کردند. از بین تمامی دستاوردهای جهان این مورد از بیشترین اهمیت برای من برخوردار است. هر فضیلت، گنج یا پاداشی در زندگی ما از طریق تلاش به دست خواهد آمد، ولی کدام تلاش؟ با توانایی‌ها و استعدادهای نهفته تان زندگی کنید. رابرت لوئیس در این مورد میگوید تنها نقطه هدف نهایی در زندگی تبدیل شدن به آن چیزی است که میتوانیم به آن تبدیل شویم. ولی این استعداد نهفته چیست؟ در دیکشنری و بستر این لغت به معنی احتمال مقابل واقعیت، توانایی تبدیل شدن به چیزی و برتری پنهان یا استعدادی تعریف شده که ممکن است بتوان توسعه اش داد. پس این قدرت نهفته شده چیزی است که می توانید به آن تبدیل شوید. این نسخه ای از شما خواهد بود که باید آن را شکل دهید. هرچه که هستید یک نمونه خوبش باشید. آبراهام لینکن. معتقدم اولین چالش در زندگی کردن بر اساس قابلیت‌ها و پتانسیل‌هایمان دریافتن عظمت نهفته‌ای خواهد بود که در وجود همه ما قرار گرفته است. توماس ادیسون میگوید همه ما فرصت‌هایی را در زندگی داریم که در موردشان اطلاعی نداریم. می توانیم کارهایی بکنیم که در رویاهایمان هم نمی توانیم انجامشان دهیم. ما می توانیم. این همان کاری است که سعی دارم شجاعت انجام دادنش را در شما به وجود آورم. از سیستم برنامه، عمل، بررسی و بهبود استفاده کنید تا به صورت مداوم پروسه توسعه تان را کنترل کنید و تنظیمات لازم را در خلال آن انجام دهید. به کمک آن خودتان را مجاب کنید تا بیشتر و به صورت مداوم تلاش کنید تا بهتر و بهتر شوید،
تا سرانجام روزی برای خانواده، دوستان و اطرافیانتان به حدی از بهترین بودن برسید که غیر قابل شناسایی شوید. به طور قطع روش زندگیتان، ارتباطاتتان با بقیه، بدنتان، انرژی و سرزندگیتان و حتی حسابهای بانکیتان در مقایسه با امروز که این برنامه را شروع کرده اید به طرز شگفت انگیزی غیر قابل شناسایی خواهد بود، حتی برای خودتان. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.